سلام، سمیرا جنت دوست هستم از پانیس و قراره با همدیگه یک کیک فوق‌العاده راحت و فوری درست کنیم. یک کیک با سس مایونز. حالا دوست داشتید میتونین سس مایونزش رو کم چرب انتخاب کنین که رژیمی تر هم باشه، میتونین از سس مایونز معمولی هم. حالا هر برند سس مایونزی هم دوست داشتین میتونین داخل کیکتون ازش استفاده کنین. برای درست کردنش میام اول سس مایونز رو با آب مخلوط میکنم. حالا من ترجیح همینه که هر اسانس و طعمی هم که دوست دارین این مرحله به مایات اضافه کنین، چون خود سس مایونز با تخم مرغ درست شده و اتفاقی که میفته توی این مرحله چون تخم مرغ داریم طعم‌ها رو خیلی عالی با خودش میگیره. اینم از طعم خوب وانیل، ولی میتونید شما از اسانس بادام تلخ استفاده کنین، از اسانس خود شکلات استفاده کنین، از اسانس فندق استفاده کنین یا هر طعمی رو که خودتون دوست دارین به موادتون اضافه کنین. اینو میام با یه مفتول فقط مخلوطش میکنم تا سس مایونز داخل آب کاملا یک دست پخشه، یه محلول کاملا یک دست به دست بیاد. خب این از این. بعد میام پکینگ پودر یا جوش شیرین، هر جفتش توی دستور نوشته شده. چون سس مایونز داریم دقیقاً کاری رو که باتر میلک انجام میده رو سس مایونز انجام میده. از جوش شیرین هم اگر استفاده کنیم با خیال راحت میتونین استفاده کنین، به خاطر اینکه ما تو هر رسیپی که ماست داشته باشیم، باتر میلک داشته باشیم، ساور کرم داشته باشیم میتونیم یا سس مایونز داشته باشیم میتونیم با خیال راحت جوش شیرین استفاده کنیم. ولی اگر نگران بودین از اینکه اصلا نمیخواین از جوش شیرین استفاده کنین، هرچند که تمام پکینگ پودرام خودشون داخلشون جوش شیرین دارن و از برکت وجود اون کرم تارتاره که با خیال راحت داریم استفاده میکنیم. الان اینجا سس مایونز من کار کرم تارتار رو انجام میده، ولی باز اگر احساس کردین که پس مغزتون مشکل داریم با اسم جوش شیرین، میتونین خیلی راحت عوض کنین و جایگزینش توی رسیپی نوشته شده که چقدر پکینگ پودر استفاده کنین. خب من پکینگ پودر رو به اضافه یک پینچ بین 2 انگشت نمک و آرد میریزم و خوب الکش میکنم. حتی اگر این کیک و موادش رو یه 2-3 بار الک کنین نتیجه بهتری هم میگیرین، به خصوص اگر دارین از جوش شیرین استفاده میکنین. بذارین بره قشنگ لابلای گرده های آردتون. شکری که توی کیک استفاده میکنم شکر کاملا دانه ریزه، حتما دانه ریز باشه و به هیچ عنوان اجازه نداریم از پودر شکر استفاده کنیم. اگه شکرتون دانه درشت بود احیانا هیچ اشکالی نداره بریزید داخل غذاساز و اتفاقی که میفته وقتی توی غذاساز شکر رو خوردش میکنیم پودر نمیشه ولی شکرتون شکسته میشه و میتونیم به راحتی استفاده کنین. من پودر کاکائویی که توی کیک هم میخوام بریزم دوست دارم از پودر کاکائوی تلخ استفاده کنم، ولی باز هم سلیقه‌ایه، دوست داشتین چون کیکتون اصلا طعم فوق‌العاده‌ای داره. ولی وقتی که با پودر کاکائوی تلخ درست میشه طعم قوی تر پودر کاکائو کمک میکنه که غالب باشه، طعم خوشمزه است. در اون صورت میتونین وانیل کمتر یا اسانس کمتری هم بریزید. خب مواد خشک الک شد. بعد از الک شدنش شکرم اضافه میکنم و پودر کاکائویی که داخلش اضافه میشم حتما باید الک شه. من میتونستم با مواد خشکم هم الک کنم، پودر کاکائو تلخ هم بهتون گفتم استفاده میکنم و دوست دارم طعم پودر کاکائو یه طعم شکلاتی خوشمزه به کیکم بده. حتما الک کنین که پودر کاکائوتون گلوله نداشته باشه. خب مواد خشک مخلوط شد با هم.
میایم این مواد خشکمون رو من با یه قاشق هم قشنگ خمش بزنم. شکر رو فقط نمیتونستیم الک کنیم چون درشت بود، بقیه رو میتونستیم با هم مخلوط و الکش کنیم. دوست داشتین اگر از این هم شکلاتش بیشتر باشه، تنها راه چارش اینه که از میزان آرد دستورتون کمتر بریزین و به پودر کاکائوش اضافه کنین. یعنی مجاز هستین که تا 50 گرم پودر کاکائو به موادتون اضافه کنین، به شرطی که این دستور خود پودر کاکائوتون که وزنش مشخصه ما با تفاوتش رو از آردتون هم کم کنین. بعد میایم این مواد مایعاتمون رو یعنی آب و سس مایونز و وانیل رو اضافه میکنیم به مواد خشکمون و سریع مخلوطش میکنیم. حالا این مخلوط کردن میتونه خیلی فوری با یه همزن دستی مفتول باشه، میتونه از یه همزن برقی استفاده کنین خیلی سریع مخلوطش کنین، زیاد هم نزنین، و میتونین با یه لیسک هم بزنین، هر جور که راحت بودین. خب اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. قالبی که استفاده میکنم قالب 12 در 30 سانتی متریه. شما میتونین از قالب گرد استفاده کنین، قالب مربع استفاده کنین و هر وسیله‌ای که توی خونه دارین، حتی از یه پیرکس هم برای پخت کیکتون میتونین استفاده کنین. فرمو از موقعی که شروع به کار کردم روشنش کردم روی 350 درجه فارنهایت یا 180 درجه سانتیگراد. پنجره فرتون رو اگر فرتون گازیه بذارین طبقه وسط، سینی لابی هم بذارین کف فر. اگر قالبتون دیوار بلند بود و خواستین که کیکتون ارتفاعش زیاد باشه و الان قالبم دیوار بلند هست ولی خیلی الان این دیواره قالبم واسم مهم نبود، نمیخوام خیلی ارتفاع داشته باشه، به خاطر همین 2/3 قالبم رو پر نکردم. دیدین تو تصویر که مواد تا کجای قالب بود. اگر دوست داشتین ارتفاع کیکتون بالا باشه و از دیواره قالب به تمام منظور استفاده کنین کیک پف کنه بیاد بالا، حتما پنجره فرتون رو یک طبقه وسط پایین تر بذارین. تو فرای گاز سینی لابی کف فر، تو فرای برقی دیگه مفهومش از دست میده. و یادتون نره اگر فن فرتون رو روشن میکنین حتما 20 الی 30 درجه فرتون رو بیارین پایین تر. کیک رو بلافاصله میذارم داخل فر و تا به طور کامل پخته بشه. حتما عین کیک های دیگه‌مون 2/3 زمان پختش که گذشت میتونیم از مرکز کیکمون، نه دیواره ها نه کناره ها، با یه چنگال تمیز امتحان کنیم و وقتی که پخته بود بیاریم بیرون. بقیه‌اش هم که قراره که تصویرش رو ببینین که قراره چه اتفاقایی بیفته. خب کیک مایونز رو، کیک شکلاتی مایونز رو در واقع گذاشتیم داخل فر. زمان پختش حدوداً 40 الی 50 دقیقه است. تا موقعی که کیک از فر بیاد بیرون یک کرم شکلاتی خوشمزه میخوام درست کنم که روی کیکمون رو با این کاور کنیم و با همون خورده شه. برای درست کردنش اولین کاری که میخوام انجام بدم اینه که پودر شکر و پودر کاکائو تلخ، بازم البته سلیقه‌ایه، من پودر کاکائو تلخ رو ترجیح میدم. اگر دوست داشتین میتونین از رنگ روشن‌ترش هم استفاده کنین. قشنگ خوب الکش میکنیم که به هیچ عنوان گلوله نداشته باشه. خب پودر کاکائو و پودر شکر الک شد. میام داخل یک کاسه دیگه کره رو میریزم. حتما کره باید به دمای محیط رسیده باشه، نرم شده باشه. بعد پودر کاکائو و پودر شکر الک شده رو به تدریج به کره اضافه میکنم و با همزن برقی میزنم تا اینکه پودر کاکائو و پودر شکر به خورد کره بره.
این در حین زدن این قاشق اضافه میکنم. من تمام پودر کاکائو رو اضافه کردم، همونجوری با درجه پایین همزن انقدر زدم پودر کاکائو به خورد کره رفت. البته پودر کاکائو و پودر شکرتون حتما باید پودر شکر نرم و لطیف مثل پودر شکرهای آیسینگ باشه. وقتی که شروع به هم زدن میکنین و اواخر هم زدنتون میبینین که موادتون شروع کرده به منسجم شدن و گلوله شدن، اشکالی نداره، به خاطر اینکه ما میزان پودر شکر و میزان پودر کاکائومون خیلی بیشتر از کرمونه. به تدریج به آرومی به خوردش بدین. الان تو تصویر میبینین این چه شکلیه و وقتی خامه رو اضافه میکنیم خامه اینو شروع میکنه به یک دست کردن. خب خامه هم به خوردش رفت و به این رنگ یک کرم شکلاتی خوشمزه. من کرم شکلاتی رم چون کیکمو با پودر کاکائو تلخ درست کردم، پودر کاکائو تیره، کرمم هم با پودر کاکائو تیره درست کردم. ولی اگر دوست دارین طعم تلخی کاکائوتون کمتر بشه میتونین عوضش کنین، از پودر کاکائو رنگ روشن استفاده کنین. کرمم هم میذارم داخل یخچال. بعد از اینکه کیک پخته شد اومد بیرون، بعد بذاریمش توی قالب خودش به مدت 15 دقیقه سرد شه. بعد از 15 دقیقه بعد از قالب جداش کنیم، بعد میذاریم سرد میشه. بعد از سرد شدن با این کرم خوشمزه شکلاتی سروش میکنیم. البته کرم رو میتونین برای سرو کیک های دیگه تونم ازش استفاده کنین، مخصوصا برای اسپنج کیک ها و کیک های شیفون. فوق العاده کرم عالیه. خب اینم بذاریم کنار تا کیکمون آماده شه. خب کیک پخته شد. بعد از یک رو از قالب جدا کردم، روی پنجره سیمی بود و بعد گذاشتم تو ظرف اصلی. روشم کرم شکلاتی رو میزنم. میتونین دیوارهاش هم با کرم بپوشونین، میتونین کیکتون از وسط بعد از سرد شدن کامل از وسط نصفش کنین و حتی کرمتون رو ما بین لایه های کیکتون هم بزنین. کرم فوق العاده خوشمزه است و پیشنهاد میکنم که حتما با کیک های دیگه تون هم تست کنین، هرچند که خود این کیک فوق العاده است. خب طبیعتا هر جا که اسم شکلات و کیک شکلاتی میاد، توت فرنگی هم میتونه نقش خوبی داشته باشه برای سروش. اگر توت فرنگی تازه نداشتین میتونین حتی از کمپوت هلو، کمپوت انبه برای تزیین کیکتون استفاده کنین. خب من زیر دستم بادوم خورد شده، حتی میتونین از فندق خورد شده هم استفاده کنین. با کیک های شکلات خوشمزه است. یه خورده هم از این شیرینی های خوشمزه خوردم میذارم که زیر دستم. میتونین با هر بیسکویتی دوست داشتین تزیینش رو انجام بدید. زیادم شلوغش نمیکنم چون من عاشق چای ترشم هستم و خیلی استفاده میکنم تو رسیپیام. یه کوچولو هم از چای ترش برای تزیین کنارش میذارم.
اینم از کیک شکلاتی عالی و بی‌نظیرمون. دیدین که چون سس مایونز خودش روغن داره، تخم مرغ داره، ما دیگه توی رسیپیمون نه از تخم مرغ استفاده کردیم نه از روغن. خیلی راحت بود، فوق‌العاده. مایعات و سس با هم مخلوط شدن، مواد خشکمون با هم فقط ترکیبش کردیم رفت داخل فر و یه کیک بی‌نظیر اومد بیرون. اینم از کیک شکلاتی مایونزیمون، فوق‌العاده خوشمزه، لطیف و امیدوارم که توی خونه‌هاتون درست کنین در کنار کسایی که دوستشون دارین، از ته دل با دل خوش نوش جون کنین. مرسی.